لشگریان آماده آمدنی، ما کارگران حرم امام حسنی، ما کارگران حرم امام حسنی. جانمان مالمان زندگیمان وقف حسن استاد. هر که پرسیده از عشق دوران گفتیم حسن جان. چهار گنبد طلا به دست ما بنا شود، چهار گنبد طلا به دست ما بنا شود. به یاری امام حسین بقی کربلا شود، به یاری امام حسین بقی کربلا شود. نحن خدام ائمة البقی، نحن خدام ائمة البقی، نحن خدام ائمة البقی. اینجاست همان دروازه فتح جهان، آباد شود با مدد امام زمان. می شود از تب غیرت ما دنیا متحیر، در مدینه بپیچد تنینه اهلا یا زائر. بنا به امر فاطمه که محشری به پا شود، شبیه ظهر اربعین بقی کربلا شود، شبیه ظهر اربعین بقی کربلا شود. نحن خدام ائمة البقی، نحن خدام